ختم کلامی که همه باید دست به دست هم بدیم و به هنر و فرهنگ مملکت خدمت کنیم. بله خیلی ممنون. خانم و آقایون، اینم از مصاحبه خودمونی ما با بازیگر سرشناس کشورمون سرکار خانم مژده گیلانی. خیلی ممنون از اینکه رو در رو دنبال میکنید و برنامه ما رو تماشا میکنید. تا بعد. میشه محبت کنید؟ خانم گیلانی، فکر میکنم از آنتراکت وسط برنامه یه مقدار فضاتون عوض شد. نه چیزی نیست. یا خیلی به هم ریختید. اصلا چیز مهمی نیست. انشالله. مژده جان سلام مادر. الان البرز بهم زنگ زد اما فکر کنم دستش خورده بود به گوشی مادر. صدای زد و خوردم میومد. بعدش هر چی بهش زنگ زدم جواب منو نمیده. تو رو خدا به من بگین چی شده. دلم عین سیر و سرکه میجوشه. خانم گیلانی جون ماشین برای کجا بگیرم برات؟ پیچ و فدات شم. راننده پای منتظر. خیلی ممنون از همه. خیلی زحمت کشیدید. خدا نگهدار. ممنون از شما. مراقبت کنید. مرسی که تشریف آوردید. بفرمایید. خواهش می‌کنم. الو البرز جان. عزیزم چرا گوشی رو بر نمی‌داری؟ مادرت هم تماس گرفت شما خیلی نگران بود. چرا جواب نمیدی؟ ببین پیغامو گرفتی حتما زود با من تماس بگیری یا مردم از دل. آقا دارم میام. خداحافظ. سلام خانم گیلانی. سلام آقا. لطف کن به جای لوکیشن من ببر خونه‌ت. باشه چشم، ولی لطف کنی با آقا سلیم خانی خودتون رو تماس بگیرین از چشم من نبینن یه موقع. باشه تماس بگیر. الو سلام آقای سلیم خانی. بله با آقای ترابی هستم. من میخواستم بگم که من یه مقدار دیرتر میتونم بیام سر فیلم برداری به خاطر اینکه باید اول برم خونه. نگران همسرم هستم. بله نمیدونم جواب تلفن نه من نه مادرشون رو نمیدم. ببخشید صداتون نمیاد. چی فرمودین؟ به درک آقای سلیم خانی که فیلم برداری عقب میفته. من دارم میگم نمیدونم شوهرم زنده است یا مرده، شما میگی فیلم برداری عقب میفته. من حرفی با شما ندارم. خدافظ. مجید خانومشه، چیکار کنم؟ حواست باشه نباید تلفنشو جواب بدی. تا زودتر برو خونه رو دستت پاک کن. ببین خیلی کار وحشتناکی کردی مجید. اول و آخرش میخواد بفهمه که کار ما بوده. تو بهتره به کار خودت برسی. برو سراغ خانم. نمیدونم والا اینجا همیشه خلوت بود، برای چی اینقدر شلوغ شده؟ امروز تصادف شده شاید. شما از این کوچه دست راست کن برو دیگه. آخه سابقه نداشته، نه تلفن خونه رو جواب میده نه موبایل رو جواب میده. مگه میشه نگران نباشم خواهرم؟ یه دقیقه صبر کن پشت خط دارم. الو سلام. شما؟ نشناختین؟ هاشمی هستم. همسایه طبقه بالاتون. خیلی ممنون. ببخشید تو رو خدا مزاحم شدم. قصد فضولی ندارم ها. از صبح زود که شما زدید بیرون صدای عجیب غریبی از خونتون می اومد. بله. میخواین یه سر برم در خونتون ببینم چه خبره؟ یا نه زنگ بزنم پلیس؟ نه قربونتون برم. من خودم اومدم. من چیکار میکنم؟ اومدم. الو آقا ما همین الان رسیدیم در خونه پیادهشون کردم. بله خداحافظ. یا خدا. عالی بود خانم گیلانی. عالی بود.
ممنون خانم گیلانی، حرف نداشت، ریاکشن عالی. محمود آقا قهوه. من چطور بودم؟ آقا مجید دیدی چی کار کردی؟ دیدی حال خانم گیلانی چقدر بد شد؟ ببین من یه پلان خوب میخواستم بگیرم با حس و حال خوب که گرفتم، بقیهش اصلا مهم نیست. میدونی چیه؟ سینما این عزیزم همینه.